یکی از مشکلاتی که بیشتر تعمیرکارا باهاش درگیرن مشکل سنسور دمای آبه. سنسور دمای آبی که توی خودروهای مختلف استفاده میشه ممکنه با رنگ‌هایی مثل رنگ مشکی یا به اصطلاح بازاری کله مشکی یا کله سبز یا با کانکتور مشکی یا کانکتور سبز وجود داره. معمولا اتفاقی که توی خودروها مخصوصا خودروهایی که غیر مالتیپلکس هستن میفته اینه که اختلافی بین نمایشگر دمای آب در پشت آمپر و نمایشگر دمای آب در ECU یا درجه دمای آب در ECU به وجود میاد و این اختلاف معمولا تعمیرکار دچار سردرگمی میشه موقعی که با این مشکل روبرو میشه. میان سنسور دمای آب رو که معمولا مربوط به پشت آمپر از نوع PTC هست اون رو عوض میکنن و همچنان مشکل باقیه. سنسور دمای آب که مربوط به ECU هستش و از نوع NTC هست اون هم عوض میکنن، باز همچنان مشکل هستش و این اختلاف دمای همچنان باقی میمونه. سنسور دمای آب رو عوض کردید، سیم کشی رو تست کردین، ECU رو هم تست کردید، ECU رو هم عوض کردی، اما همچنان تا دمای آب میره بالا ماشین جوش میاره و فن به موقع عمل نمیکنه. مشکل از چی میتونه باشه؟